هولی، یکی از هیجان انگیزترین جشن های دنیا، جشنی با بیش از 3000 سال سابقه که هنوز هم پر رونق و پرطرفدار است. در این روز هندوها با رنگ و موسیقی و شیرینی به استقبال تابستان می روند و آرزوی تابستانی پر محصول می کنند. بازار رنگ و تفنگ های آبپاش از یک هفته قبل از هولی داغ می شود. ساتیش چوپرا که از صبح کلی گرد رنگی روی دوستان و اقوامش ریخته درباره این رنگ ها می گوید: این رنگ ها طبیعی هستن و برای پوست ضرر ندارن، خوشبو هم هستن، به راحتی هم شسته میشن. ما لباس های کهنمون رو تو این روز میپوشیم و بعد هم میندازیمشون دور. مردم هند این روز را با خانواده های خود جشن میگیرن. سونیا چوپرا میگوید: When I was married. هولی هر سال برای ما خیلی خاطر انگیزه، چون تمام اقوام جمع میشن و همه رو میبینیم. اما بهترین هولی من مربوط به اولین سالیه که ازدواج کردم. آلوکسین که دانشجوی جامعه شناسی در دانشگاه دهلی است درباره هولی میگوید: هندو مسلم کریشن، هولی جشن رنگاست. ما هر سال با این جشن به تابستان خوش آمد میگیم. در این جشن همه شرکت میکنن، هندو از همه طبقات و حتی مسلمانان و سیک ها. در روز هولی طبقات اجتماعی اصلا مطرح نیست. فرزندان ایرانیان ساکن دهلی که در تعطیلات نوروزی به سر میبرند هم در این جشن شرکت کردند و البته رنگی هم شدم. نوروز مبارک. خوشبختانه امسال همزمان شده با جشن نوروز ما که جشنشون رو دوشندان کرده و دانش آموزان و ایرانیان دانش بچه ها با شادی هرچه تمام تر شرکت کردن که ما هم مستحسن نشدیم، دانش آموزان ما هم رنگی کردن. امروز به اتفاق یک دیگه ما اومدیم اینجا و جشن هولی رو برگزار کردیم و خیلی خوبه، آدم رو هم رنگ می پاشن، آب می پاشن، من اینم خیلی دوست دارم. بعد از این جشن شاد و رنگ و رنگ، آب و هوای دهلی نو و منطقه شمال هند خیلی زود گرم میشه و تابستان طولانی این منطقه آغاز میشه. مصطفی پور محمدی، شبکه خبر، دهلی نو.